آن خواجه را در کوی ما در گل فرو رفته است پا. با تو بگویم حال او بر خانه زاجا القضا، جباروار و زفتو دامن کشان می رفتو، تسخر کنان بر عاشقان بازی چه دید عشق را. بس مرغ پران بر هوا از دامها فرد و جدا، می آید از قبض قضا بر پر او تیر بلا. ای خواجه سرر مستک شدی، بر عاشقان خنبک زدی، مست خداوندی خود کشتی گرفتی با خدا. بر آسمانها برده سر و از سرنوشت تو بی خبر، همیان او پرسیم و زر، گوشش پر از طال بقا، از بوسه ها بر دست او و سجده ها بر پای او، و از لور کنده شاعران و از دمدم هر جاش خواه. باشد کرم را آفتی کان کبرارد در فتی، از وهم بیمارش کند در چاپلوسی هر گدا. بدهد درم ها در کرم او نافرید است آن درم، از مال و ملک دیگری مردی کجا باشد سخا. فرعون و شدادی شده، خیکی پر از بادی شده، موری بوده ماری شده، وان مار گشته اژدها. عشق از سر قدوسی همچون عصای موسی، کو اژدها را می خورد چون افکند موسی عصا. بر خواجه روی زمین بگشاد از گردون کمین، تیری زدش کز زخم او همچون کمانی شد دوتا در رو فتاد او. آن زمان از ضربت زخم گران، خرخر کنان چون سرعیان در غرغر مرگ و فنا. رسوا شده عریان شده، رسوا شده عریان شده، دشمن بر او گریان شده. خویشان او نوحه کنان بر وی چو اصحاب عزا. فرعون و نمرودی بوده، انیان الله می زده، اشکسته گردن آمده در یارب و در ربنا. او زعفرانی کرده رو زخمی نه بر اندام او، جز غمزه غمازه ای شکر لبی شیرین لقا. تیرش عجب تر یا کمان، چشمش تهی تر یا دهان، او بی وفاتر یا جهان، و محتجب تر یا هما. اکنون بگویم سر جان در امتحان عاشقان، از قفل و زنجیر نهان هین گوش ها را برگشا. کی برگشایی گوش را، کو گوش مرمد گوش را، اخلص نباشد خوش را، جز یفعل الله ما یشا. این خواجه با خرخشه شد پر شکسته چون پشه، نالان ز عشق عایشه کبی از او عینی من بکا. اینا هلکنا بعدکم یا ویلنا من بعدکم،
مقتل الحياة فقدكم عودوا إلينا بالرضا العقل فيكم مرتهن هل من صدا يشفي الحزن ولا قلب منكم ممتحن في وسط نیران نوا ای خواجه با دست و پایت شکست است از غذا دلها شکستی تو بسی بر پای تو آمد جزا این از عنایت ها شمر کس کوی عشق آمد ضرر عشق مجازی را گذر بر عشق حق است انتها غازی به دست پور خود شمشیر چوبین می‌دهد تا او در آن استا شود شمشیر گیرد در غزا عشقی که بر انسان بود شمشیر چوبین آن بود آن عشق با رحمان شود چون آخر آید ابتلا عشق زلیخا ابتدا بر یوسف آمد سالها شد آخر آن عشق خدا می کرد بر یوسف قفا بگریخت و یوسف پیش زد دست در پیراهنش بدریده شد از جذب او برعکس حال ابتدا گفتش قصاص پیرهن بردم ز تو امروز من گفتا بسی زینها کند تقلیب عشق کبریا مطلوب را طالب کند مغلوب را غالب کند ای بس دعاگو را که حق کرد از کرم قبل عطا باریک شد اینجا سخن دمی نگنجد در دهن من مغلطه خواهم زدن اینجا روا باشد دغا او میزند من کیستم من صورتم خاکیستم رمال بر خاکی زند نقش صوابی یا خطا این را رها کن خواجه را بنگر که میگوید مرا عشق آتش اندر ریش زد ما را رها کردی چرا ای خواجه صاحب قدم گر رفتم اینک آمدم تا من در این آخر زمان حال تو گویم برملا ای خواجه تو چونی بگو خسته در این پرفتن کوه در خاک و خون افتاده بیچاره وار و مبتلا گفت القیاس ای مسلمی دلها نگهداریت هین شد ریخته خود خون من تا این نباشد بر شما من عاشقان را در تبش بسیار کردم سرزنش با سینه پر قلوبش بسیار گفتم ناسزا ویلو لکل همزه بر زبان بد بود حماس را لماس را جز چاشنینم و دوا رسوا شده آریان شده در عشق